2 1 لبخند. بگیرم لبخند. اینجوری وایسا نگاه پورتفیل رو اینجا نمیشه وایسا جلوش اشکال یکی دیگه رو تیپ خودی نیست برنامه به ایمیل که اصلا نباشیم عکس افی با نورین از تست و فیلم سلام فقط بیفتم Sabe?
برای من بار بخری یه موقع من بخری رو من حساب بیا بخور بعد نصیب Thank you.